استراتژی سیو سود چیه و چطور با استفاده از اون سودهای جذابتر و بیشتری رو از بازارهای مالی به دست بیاریم؟ سلام به همراهان دوست داشتنی، وقت همگی بخیر. من امید فدوی هستم و تو این ویدیو قرار هستش که در مورد استراتژی سیو سود که میتونیم ازش توی معاملات اسپات یا فیوچرز خودمون استفاده بکنیم به شکل کاملی بهتون آموزش بدم. یه کار عادی که ما میتونیم زمان باز کردن یه معامله توی بازارهای مالی داشته باشیم، چه بازار فارکس باشه چه بازار کریپتو، اینه که بر اساس نقطه ورودی که داریم استاپ لاس و حد ضرر و همینجور تارگت و تی پی خودمون رو ست بکنیم، به هیچ عنوان دیگه صرافی و بروکر رو چک نکنیم و منتظر باشیم که یکی از این دو حالت اتفاق بیفته، یا تارگت ما رو بزنه یا اینکه بیاد استاپ لاس و حد ضرر ما رو تاچ بکنه. ولی کار حرفه‌ای تری که ما میتونیم انجام بدیم اینه که از یه سری از استراتژی‌ها مثل سیو سود استفاده بکنیم که در نهایت بتونیم سودهای بیشتری رو از معاملات خودمون به دست بیاریم. توی استراتژی سیو سود که بر اساس شخصیتی که شما دارین ممکن هستش که روشش یه مقداری متفاوت باشه، ما میایم زمانی که قیمت از ورودی ما فاصله گرفتش به سمت تارگت رسید، تارگت ما رو تاچ کردش، اون موقع میایم قسمتی از سود خودمون رو از معامله بیرون میکشیم. حالا استراتژی سیو سودی که شما میتونید استفاده بکنید بسته به اینکه چقدر ریسک پذیر هستین یا ریسک گریز، از طرفی نوع معامله‌ای هم که دارین انجامش میدین پر ریسک هستش یا کم ریسک، میتونه متفاوت باشه. یعنی چی؟ فرض بکنید که من دارم روی یه میم کوین معامله انجام میدم، معامله‌ای هم که دارم انجام میدم از نوع پر ریسکش هستش. زمانی که به تی پی یا تارگت من این معامله رسید، کاری که میتونم انجام بدم اینه که سیو سود بکنم. سیو سودم هم به این صورت هستش که اصل سرمایه خودم رو از این میم کوین بیرون میکشم، با سود خودم هستش که توی این معامله دیگه حرکت میکنم. حالا اتفاقی که میتونه توی معامله این میم کوین بیفته اینه که توی بدترین حالت ممکن این میم کوین کلا قیمتش صفر بشه، از بین بره و من دیگه اینجا حداقل ضرر و زیانی نکردم، اصل سرمایه خودم رو بیرون کشیده بودم، با اون اصل سرمایه خودم دوباره میتونم یه کاری رو انجام بدم. یه روش دیگهش اینه که شما زمانی که معاملتون نسبتاً ریسکش متوسطه، خودتونم ریسک متوسطی رو میتونید قبول بکنید، قسمتی از سود خودتون رو از معامله بیرون بکشین، قسمتی از سرمایه اصلی هم که داخل معامله گذاشته بودین از معامله خارج بکنین. برای هر شخص باز میتونه متفاوت باشه. یه نفر میگه که آقا من 50% از سرمایه اصل خودم و همینجور 50% از سودم رو از این معامله بیرون میکشم، با مابقیش توی این معامله حرکت میکنم. یه نفر دیگه میگه نه، من 80% رو خارج میکنم، چه از سود خودم چه از بحث سرمایه اصلی که توی معامله گذاشته بودم، با مابقیش حرکت میکنم. ممکنه یه نفر دیگه بگه که آقا نه، من 50% از اصل سرمایه‌مو خارج میکنم، 80% از سود خودم رو از این معامله خارج میکنم، با مابقی چیزی که باقی میمونه توی این معامله حرکت میکنم. پس همونجور که احتمالا متوجه شدین، بسته به هر شخص و نوع معامله این روشه باز میتونه متفاوت. یه حالت دیگه ای که شما میتونید انجامش بدین اینه که اصل سرمایه و قسمتی از سود خودتون رو از معامله خارج بکنید، که باز این روش برای اونهایی که دارن معامله خیلی پر ریسکی انجام میدن میتونه کارایی داشته باشه. مثلا باز توی معاملات میم کوین این موضوع خیلی به کار میاد، یا اگر شما معامله فیوچرز دارین انجام میدین، لورج و اهرامی که استفاده کردین، مارجین یا مبلغ سرمایه‌ای که داخل پوزیشن گذاشتین هم زیاد هستش، میتونین از این روش استفاده بکنین. فرض بکنید که من $1000 سرمایه وارد پوزیشن خودم کردم، اینجا الان بر اساس تارگت یکی که اتفاق افتاده مثلا من $1500 سرمایه‌ام شده، اصل پول به علاوه سودم. میتونم $1200 رو خارج بکنم که شامل قسمتی از سود و همینجور اصل سرمایه‌ام هسته. $300 که باقی مونده رو داخل معامله باقی بذارم که بمونه. اون $300 دیگه حرکت خودش رو میتونه انجام بده، یا کلا صفر میشه، از بین میره. کلا من اینجا یه قسمتی از سود خودم رو توی معامله از دست دادم، قسمتی از سود و اصل سرمایه‌مو بیرون کشیدم، میتونم باهاش کارهای دیگه رو انجام بدم. نه، اگر این $300 رشد کردش، سود بیشتری رو به دست میارم، سود در واقع مرکب رو اینجا میتونم تجربه بکنم. حالا به روی تصویر که این موارد رو یه مقداری به شکل شفافتر و دقیقتری با عدد و رقم هم بهتون توضیحش بدم. فرض بکنید که من یه معامله فیوچرز روی جفت ارز BTC USDT توی قسمت فیوچرز وارد شدم. لورج و اهرامی هم که استفاده کردم 10 هستش،
بالانس و موجودی هم که برای این معامله استفاده کردن مبلغ $1000 هستش. زمانی که قیمت به تارگت 1 من برسه، در واقع من 2% حالت عادی و اثبات سود کردم. حالا اگر با لورج 10 در نظر بگیریم، من اینجا 20% سود به دست آوردم. من اینجا می‌نویسم 20%. کاری که میتونیم انجام بدیم اینه که اینجا زمانی که به تارگت 1 خودمون رسیدیم، قسمتی از این $1000 که الان وارد سود شده 20% رشد کرده رو از معامله خارجش بکنیم. مثلا میتونیم بگیم که آقا من 50% این معامله خودم رو الان اینجا میبندم. 50% هم شامل مقداری از سود و همینجور سرمایه اصلی من توی معامله میشه. میتونم هم نه با عدد و رقم بیام این رو محاسبه بکنم و توی اردر صرافی خودم لحاظش بکنم. بگم آقا من $1000 اینجا سرمایه اولیه خودم توی پوزیشن بود دیگه. زمانی که به تارگت 1 رسید، $1000 از این معامله خارج میکنم. مبلغی که داخل پوزیشن من دیگه باقی میمونه مبلغی هستش که با اون دیگه حرکت بکنم. اگر رسید به تارگت 2 فبها، اگر نرسیدش حداقل من اینجا اصل سرمایه خودم رو از معامله خارج کرده بودم. باز اینجا شما استراتژی سیو سود رو میتونید با استراتژی ریسک گیری ترکیبش بکنید. یعنی زمانی که قیمت حرکت خودش رو انجام داد، من اینجا یه نمودار قیمتی هم براتون رسم بکنم. زمانی که این شکلی قیمت حرکت خودش رو انجام داد، شما بیاین اینجا استابلاستون که تا قبل از این اینجا بود، روی استابلاس جدید که این قسمت هستش قرارش بدین، روی نقطه ورودی خودتون قرارش بدین که اگر قیمت خواست کاهش رو تجربه بکنه، به سمت تارگت 2 حرکت نکردش، در واقع سود ما درشت‌تر نشد، سود ما بزرگتر نشدش، سود بیشتری رو توی معامله تجربه نکردیم، حداقل روی نقطه ورودی از این معامله خارج بشیم. درسته که میزان سودی که به دست آوردیم اینجا کمتر میشه، ولی خب بهتر از اونه که سودی هم که به دست آورده بودیم 2 دستی تقدیم بازارش بکنیم. راهکار دیگه ای که شما اینجا دارین اینه که قسمتی از سود خودتون رو فقط توی این معامله خارج بکنیم. اینجا بگین که آقا $1000 من با توجه به لورج و اهرامی که استفاده کردم شده $1200، بیام مثلا $100 رو از معامله خارج بکنم، با مابقیش توی معامله باقی بمونم، از استراتژی ریسک گیری هم استفاده بکنم که در نهایت از ضرر و زیان برام جلوگیری بشه. کلا روش‌های مختلفی رو شما میتونید برای سیو سود کردن استفاده بکنید. همونجور که از اسمش هم مشخص هسته، شما باید اینجا سود خودتون رو به شکلی سیو بکنین، نگهداری بکنین که روشش بر اساس معامله‌ای که شما دارین انجام میدین، شخصیتی که دارین متفاوت هستش. ولی به شکل خیلی کلی اگر بخوام این موضوع رو براتون توضیحش بدم، همیشه توی معاملاتی که ریسکشون به شدت بالا هستش، ما میایم اصل سرمایه به علاوه قسمتی از سود خودمون رو از معامله خارج میکنیم که حداقل توی این قبیل معاملات پر ریسک سرمایه اصلی ما دچار ضرر و زیانی نشه، با مابقی سرمایه‌مون توی معامله باقی بمونیم. حالا هر چقدر که اون معامله‌ای که داشتیم رشد کردش، دوباره میایم از این استراتژی استفاده میکنیم. مثلا $1000 ما تبدیل شده به $2000. از یه معامله پر ریسک هم داریم صحبت میکنیم. $1500 رو خارج میکنیم، $500 الان داخل معامله برای ما باقی میمونه. این $500 ما دوباره حرکت قیمتی خودش رو انجام داده، یه مقدار اومده پایین، کاهش رو تجربه کرده، دوباره رشد کرده، مثلا یه تایمی شده $200، یه تایم دیگه شده $1000. این باری که شده $1000 یا $1500 اون سودمون، دوباره میایم از این استراتژی سیو سود استفاده میکنیم، دوباره $1000 $500 رو خارج میکنیم، دوباره سعی میکنیم که با قیمت حرکت بکنیم. در واقع اونهایی که از میم کوین ها و ترید اونها سودهای خیلی بزرگی رو به دست میارن، این روش و این استراتژی رو خیلی زیاد ازش استفاده میکنن. ما اوردرهاشون رو هم میریم بررسی میکنیم که میبینیم بارها و بارها اومدن از استراتژی سیو سود استفاده کردن. ولی طرز تفکر عادی و طرز تفکر عامه مردم اینه که آقا یه نفر اگر $1000 وارد یه معامله پر ریسک یا خرید یه میم کوین و شت کوین صرف کرده، اون رو تا زمانی که قیمتش 10,000%، 100,000% رشد کرده تا انتها نگه داشته و اون سرمایه $1000 مثلا شده $1,000,000، شده $10,000,000. در صورتی که قاعدتا این شکلی نیستش. یه نفر باید بخشی از سود خودش رو دائم از اون معامله خارج بکنه که از نظر روانی، از نظر بار ذهنی که براش ایجاد میشه راحت تر باشه، که حداقل اگر اون میم کوین یا اون معامله به استابلاسش خورد،
کلا خواستش از بین بره، این دغدغه براش ایجاد نشه که چرا من زودتر نیومدم قسمتی از سودم رو خارج بکنم، چرا نیومدم قسمتی از سرمایه اصلی خودم یا اصل سرمایه خودم رو از معامله خارج بکنم. و این شکلی هستش که شما خیلی راحت میتونید معاملات بعدی خودتون رو با دغدغه کمتری واردشون بشین و در نهایت سودهای جذابتری رو از معاملات خودتون تجربه بکنید. بهتون توصیه اکید میکنم که حتما از استراتژی سیو سود استفاده بکنید و این استراتژی رو در کنار استراتژی دیگه‌ای که قبلا بهتون آموزش دادم، یعنی استراتژی ریسک ویل کردن، استفاده بکنید که بتونید هم ضررهاتون رو توی معاملات کمتر بکنید، هم بتونید سودهای جذابتر و بیشتری رو از معاملات خودتون تجربه بکنید.